اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز چهارشنبه. معاون اقتصادی ریاست الوزراء محترم ملا عبدالغنی برادر آخوند با هیئت بلند رتبه پاکستان بر رهبری وزیر دفاع پاکستان که با کابل آمده بود ملاقات نمود. در این دیدار هر دو جانب با تقویت همکاری‌های دو جانبه، تجارت، اتصال منطقه‌ای و در باب انکشاف مناسبات دو جانبه بحث و گفتگو نمودند. سرپرست وزارت صحت عامه آقای دکتر قلندر عباد با مسئولین سازمان صحی جهانی در دفتر کاریش دیدار نمود. در این دیدار بحث روی مسائل همکاری‌های بیشتر صحی صورت گرفت. سرپرست وزارت امور مهاجرین و عودت کنندگان آقای خلیل الرحمن حقانی به منظور ارزیابی امورات کاری از ریاست مهاجرین ولایت کابل دیدن نمود. وزارت مالیه میگوید در عواید گمرک کندهار نسبت به سال قبل 90% افزایش به میان آمده است. والی کابل شیخ محمد قاسم خالد در دیدار با نمایندگان مؤسسه اوچا درباره موضوعات اجتماعی، امنیتی، انکشافی و تعهد به هر قسم همکاری را نمود. سخنگوی وزارت مالیه احمد ولی حقمل میگوید در گمرکات اداره اسبق فساد اداری گسترده وجود داشت ولی با حاکمیت امارت اسلامی در تمام گمرکات فساد به صفر کاهش یافته و شفافیت کامل تامین شده است. دی افغانستان بانک با نشر یک اعلامیه از تصمیم محکمه ایالات متحده آمریکا قدردانی نموده که پول منجمد شده افغانستان به قربانیان حادثه 11 سپتامبر سال 2001 میلادی داده نمی شود. همچنان می افزاید این پول ضبط شده سرمایه افغان ها می باشد و باید هر چه زودتر آزاد گردد. ریاست زراعت و مالداری ننگرهار می گوید در ولسوالی سرخرود از سوی پروگرام انکشافی ملل متحد کار دو پروژه به ارزش 20 میلیون افغانی تکمیل و به بهره برداری سپرده شده.